سلام داملای عزیز، از شما التماس با همین سوال ها جواب دهید که بسیار ضرور است و مورد بحث قرار دارد. در شهر دوشنبه در بازار کاروان مغازه هست به نام اوراستیل. در درون مغازه تاجرهای همون درون بسیار به ما در مسئله های نماز چگونه باید خوانده شود به ما سخت می روند. یکم میگویند که در وقت پیغمبر مذهب وجود نداشت، به ما مذهب در کار نیست. دوم، در وقت طهارت پایهایشان را از روی نسک محض میکشند، به ما میگویند که این سنت پیغمبر است. سوم، در نماز پایهایشان را کشاد میگذارند، اگر مثل آنها نخوانی به تو جنگ و جنجال میکنند. و در وقت سجده دستهایشان را بالا برداشته میپرتایند، یعنی رفع یدین میکنند. پنجم، در وقت دعا دستهاشان بر رویهایشان نمیمالند، یعنی دعا آمین نمیگویند. و هیچ وقت با همراهی و میگویند که پیغمبر هیچ وقت با همراهی اصحاب یک جای دعا نکرده است. و میگویند که تراویح 8 رکعت است، مگر اینها درستند یا نه؟ باز میگویند که سخنهای داملا بسیارش ضعیف است. بابای حاجی مرزا، التماس یک 20 دقیقه علاجش باشد صحبت کنید تا با واسطه کسیت آنها رو ما کمتر آرام کنیم تا که بین ما جنگ نشود. التماس با طور وسیع و آزاد صحبت کنید. شهر دوشنبه. برادرای خیلی عزیز و گرامی، راستی بار این یکم سوال نیست، بلکه این گونه سوال ها در من شاید خدا دانا هست، قسم به خدا زیاده از 100 سوال این گونه آمدگی است، لیکن من تا همین روز هیچ کدام سوال همین نخواندم. و حتی وقتی همین میخوانم باور کن یک غم به خدا قسم مرا فرا میگیرد. شاید هر کس هر خیل میفهمد. برای بعض شخصیت های در همین مسجد نشسته شاید خواهان او هستند که من عصبانی شوم، من ناراحت شوم، مثال تحقیر نسبت آن کسانی که این گونه نماز میخوانند یا مثل دیگر کس میخوانند تحقیرها کنم. باور کن همین چیز من در خودم عیب نمیبینم. همین سوال ها را وقتی که میخوانم یک مفکوره تنگی بعضی از شخصیت ها به یاد من می آید، زیرا که این مسئله ها اگرچند برادر ما میگوید مورد بحث قرار گرفته است، باید مورد بحث قرار نگیرد. اینا مورد بحث باید قرار نگیرند. این چی مسئله هستند که مورد بحث قرار میدید؟ اینا از جمله شرکیات نباشد؟ خداوند در قرآن لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا. ای بندگان من از رحمت من ناامید نباشین، من همه گناه شما را میبخشم مگر شرک نمیبخشم. شرک پروردگار نمیبخشد. از جمله شرکیات میشد مورد بحث قرار میگیره، منم جانبدار شما بودم. لیکن افسوس که از جمله شرکیات نیست. از جمله آن گناهایی که خداوند با سبب این شما را معاقبه و شما را شرمسار در قیامت کند، از جمله وی هم نیست. بسیار خوب میشد دیروز من برنامه های از طریق رسیه می شود تماشا کردم. وقتی آمدم به یک کانال NTV رسیدم، همین سوال به خدا قسم در دستم بود و همون کانال وقتی تماشا کردم نگاه کردم، یک پریکمخر یهودی در امریکا، پریکمخرای ما موی سر می پرتایند و در داخل همون پریکمخر
چند اوستای آورده است. ما و شما مینی زواد میگیم، یک زوادی نه کلانی که مثال عبارت از 100 و 200 نفر کار کند، دو کس یک کس، مثل همین زوادهای که الحال میده میده خوردی هستند که مکران میبرارن، قند میبرارن، همچنان یک مینی زواد کرده است و همین موی سر مردم از موی سر مردم شرف میبرارد. شرف، ژمپر، نسکی و حتی الحال گفت همون موضع را کشاش کردم، پلس میبرارم از موی سر. مردم از چی چیزها چیها ساخته استند؟ ما تا حال اطراف مسئله هایی که به خدا قسم هیچ اینا مورد بحث قرار نگیرد، ما و شما قرارش دادگی هستیم. مردم همگی خواسته استند روز به روز پیش روند، ما برعکس پس رفته ایستاده ایم. به این خاطر است که در نقطه نظر بعضی از شخصها ما و شما این چونین معرفی شده ایم که اسلام ترقیات نمیخواهد. فقط جایی که اسلام باشد اونجا ترقیات نیست. به چه خاطر؟ به خاطری که ما و شما با یکدیگر ساز نیستیم. ما و شما یکدیگر را دوست نمیداریم. ما و شما یکدیگر را حرمت نمیکنیم. در بین ما و شما اختلاف ها که وجود دارد، ما هیچ وقت پیش نمی رویم. خوب میشد که این برادرایی که حالا که حق ندارد که یک کس گوید که تو چگونه عبادت میکنی، حق ندارد. خوب میشد که اینها یک جایه میشدن و مقصد یک فکری میکردن که در این تاجیکستان ما 4-5 آدم از دست اونا نان میخورد، یک جا را آباد میکردن، یک پیشرفت میشد. به خدا قسم اینش ما خرسند میشدیم. در عصر 21 قرار داریم. امروز کیهان در بالای مهتا و نشستگی است. ما تا حال از سر لیچ خواندن درست است یا نادرست بحث داریم. آیا همین جای تأسف نیست؟ تا حال مالی اطراف بیتاقی، اطراف تاقی، اطراف آستین کلته، اطراف آستین دراز بحث و مناظره داریم. اینا خوب نیستند و من برای خود یک وظیفه گذاشتم. راستی بار خیلی فکر کردم و جمعه گذشته خیلی باور که ناراحتم شدم. به همین خاطر ناراحت شدم که تمام مردم غیر ما همگی در استحصالات، همگی در آباد کردن کارخانه های صناعتی، همگی در بهترین ماشین ها سوارند. ما اطراف یک مسئله هایی که آینده شاید که از پشت این یگان جنگ و جدال با پیدا شود، اطراف این بحث و مناظره داریم. بس است به فکرم، یک بار بس است. یک بار به سر همین مردم تاجیک ما یک مصیبت کلان آمد گذشت. بس است به خدا قسم. ماها خواهان او نیستیم. ما در همه جا گفتیم الدین و نصیحه. این دین اسلام نصیحت است. این دین صلح خواه است. دینی که در جنگ و جنجال اندازد، اختلاف ها برپا کند، در این دین ما وجود ندارد. در دورهای رسول اکرم حق میگوید این برادر، مذهب وجود نداشت. برای چی مذهب وجود نداشت در دورهای رسول اکرم؟ زیرا که این ستاره درخشان خود زنده بودند، حیات بودند. در دورهای حبیب خدا هیچ گونه بدعت ها و خرافات وجود نداشت، زیرا که این رهبر، این معلم حیات بود. هر یک مسئله که می برآمد به حبیب خدا مراجعت میکردند. دیگر چی جایی تکیه بر مذهب کند یا از کسی دیگر پرسد، زمانی که حبیب خدا حیات باشد.
لیکن برای من مذهب در کار نیست، اگرچنده که رفتی جمله رانیش انچه سخت است. همین میشد که با راهی دیگر اگر فهماند، با یک طریق دیگر اگر فهماند میلش. وقتی ما عصبانی میشویم و به جانب آدمانی که مذهب دارد میگویم مذهبتان از خودتان، برای ما مذهب در کار نیست، در اصل الله که در بین ما آتش افروخته میشود. طرز معامله و طرز تبلیغ این نیست، طرزهاش این گونه نیستند. اگر همون برادری که عالم باشد، از علم صرف و نحو آگاه باشد، صیحای سیتر همگیش میدانستگی باشد، از تفسیر قرآن اگر درکدار باشد، خود گوییم که از همون قرآن از احادیث ها اجتهاد کرده میتواند، پس برای مذهب حاجت نیست. این تمام کتاب ها بیان کردند. لیکن برای کسی که علم ندارد، نمیفهمد اطراف حدیث، حتی یک متن حدیث تحلیل کرده نمیتواند، برای او مذهب داشتن لازم است. خداوند تقلید در مذهب را در قرآن هم خبر داده است. شما پرسید دانایان را، عالمان را زمانی که نمیدانید، یعنی وقتی که تو چیزی را نمیدانی تکیه بر یک عالم کن، از یک عالم بپرس. و این مذهب ها هم پیدایش با خود سبب داشتند. وقتی حبیب خدا گذشت 80 سال بعد که این حضرت امام ابو حنیفه که به دنیا آمدن، یا 70 سال بعد، الله که در بین مسلمان ها گویم که همون فلسفه های بیهوده که از یونانی ها باقی مانده بود در بین مردم الکی درسی شده بود. از حساب همین فلسفه های بی معنی الکی مردم قرآن مخلوق می گفتند. الکی در همون زمان عذاب قبر انکار میکردند، دیدار پروردگار در روز قیامت انکار میکردند. و این حضرت ها وقتی که در قید حیات بودند، همون زمان اینها را که مشاهده کردند، برای مردم از این فلسفه های بی معنی، از این مسئله های نادرست دور کردن، اینها از قرآن و از حدیث چنگ زدند و برای ما و شما راه های درست نشان دادند که این از راه درست، این از راه قرآن، این از راه حدیث های رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. وقتی که ما و شما امروز اکثریت میداند یک کلمه را، حتی یک شخصایی که باور کنین کتاب خواندن نمیتواند، بعضی همین براشورکای کلیکی قطعی بازی گویم که همین پیش رفته و بحث ها میکند، همونا حتی میدانند که داملات سخن صاحبای مذهب است که اذا صح الحدیث فهو مذهبی. همین را علاقه گویم که در معنی سر جا کردگی است. بله درست است، هر جایی که حدیثی صحیح باشد صاحبای مذهب گفتند انا همون مذهب ما است. بله ما هم جانبدار این هستیم. این مذهب هایی که در دنیای اسلام امروز رواج دارن، اینا همگیش پیرو آیت قرآن، پیرو احادیث های رسول اکرم هستند. اینا هیچ کدامشان دیگر یگان سرچشمه گویم که فتوا دادن نداشتند، از قرآن و از حدیث بودند. اگر از قرآن از حدیث که نمیافتند، قول صحابه ها را استفاده میبردند. از قول صحابه هم که نمیافتند، بعد رأی خود، قیاس خودشان استفاده میبردند که اینم از روی گفتی حبیب خدا محمد صلی الله علیه و سلم است. به این خاطر برادرای عزیز و گرامی، من همین یک برای شما یک چیز میرسانم.
کسی مذهب دارد ندارد، بیا برادرای عزیز چقه نمیشویم، بیم به اونها کاردار نمیشویم. تو مذهب داری گفته، اگرچنده که باور کنیم بعضی سخنها من به گوش خودم والله که شنیدگی هستم که صاحبان مذهب تحقیر کردند، کسانی که پیرو مذهبند اونا را در ضلالت و در آتش گفتند. میلش ما انشاءالله میبخشیم، ما باور کنیم بسیار فهمیش داریم، ما هم دنیا گشته ایم، همه چیزها را میدانیم، لیکن این قدر میگم که جوانی نکن، جاهلی نکن. بهترین مذهب امروز برای تو خواندن است، بخوان، تعلیم بگیر، از علم آگاه شو. اگر تو عالم شوی، اگر تو آگاه شوی، هیچ وقت باور کن این گونه بحث و مناظره ها را نمیکنی. همه این سبب جهالت است، همه این سبب بی علمی هست. و دیگر فراموش نکنین که این اختلاف ها هم برای بعض گروه ها لازمند که در بین ما این اختلاف ها را می پرتایند، ما آواره همون اختلاف ها میشیم و از همه پیشروی ها پس میزنیم. اینا هم در کار هستند. یکی بسیار زیرک باشین، بسیار هوشیار باشین. مذهب دارد، معنای او را ندارد که تو از او دیده شرفت بلند باشد یا شرف او از تو بالا باشد. احترام کنین یکدیگر را. انما المؤمنون اخوتون است، مؤمن ها همه برادر یکدیگر هستند. در اطراف پایه ها را محض کشیدن از بالای جورب، اگرچند که خدا رحمت کند یک کتاب من نو از مفتیات گرفتم، از چاپ زاهدان است، به نام بدعت، نام کتاب بدعت. در همون بدعت، در همون کتاب آمد است که سفیان ثوری، اسحاق، عبدالله ابن مبارک، امام شافعی، امام احمد حنبل بر بالای نسکی محض میکشیدند. لیکن حضرت امام ابو حنیفه و دیگر پیروان او که وقتی دیگر گنجایش نمیدهد هر کدامی را من نامش برای شما خوانم، اونا گفتن همون جوربی که حبیب خدا بالای اون محض کشیده بود، این جوربهای تنوکی که امروز گویم همین چولاچنی فابریکا میبرارد، این نیست گفتن، بلکه اون جوربهای غوث بودن، جوربهای از چرم بودن. این حضرت امام ابو حنیفه و پیروان او به این رفتن که اگر همچنان جورب غوث باشد که با او قوت سفر باشد، 3 روز قوت، مسح بالای وی کشن درست است. بعض بندگان خدا به مسحش رفتن، بعضی هاش گفتن نه این گونه باشد، این گونه در محض کشید. ما وقتی در خارج تحصیل میکردیم، در پهلوی من بالای نسکی و بی نسکی و همگیش بود، نه محض میکشدن، لیکن ما با او چقه نمیشتیم، کارم نداشتیم. ما هم میشستیم، اونا پروای ما هم نداشتن. خدا کند که همین خیلی فهمیشای بیدار برای ما نصیب کند. لیکن امروز که پیروان مذهب در تاجیکستان ما که همگی خیلی زیاد هستند و همگی گویم که پیرو مذهب هستند و همینه که گویم در فقه حنفی که اجازتش به این طرزی که من گفتم رفته است، بگذار پای هاش را شستن گیرند. شما چی جای جنگ و جنجال میکنید؟ و با شستن پای وی گناهگار نمیشود که. در نماز پای ها را چگونه گذاشتن در کار؟ اگر مثل آنها نگذاری با تو جنگ و جنجال میکنن. بسیار خوب میشود که اگر بسیاری سوال های هستن که برای من خوب میشود نام های همونها را میگفتی و خود همون آدم به من مراجعت خودش میکرد. بسیار سوال های هستن که شاید که برای عصبانی کردن، برای ناآرام کردن هم این گونه سوال ها می آید. همون شخصی که سوال میدهد خودش پیش من بیاید.
و کیا هستن همونا برای ما بیان کند. ما دائم سفرمون همون دوشنبه هست، میبینیم قطعیشون مصلحت میکنیم. این از روی نافهمی میشود. انشاءالله اگر ما با همونا صحبت کنیم، همونا را فهمانیم، همه همون قبول میکنن. اینا باعث جنگ و جنجال نیستند. پای گذاشتن در مذهب امام ابو حنیفه 4 انگشت است. 4 انگشت در مذهب امام ابو حنیفه است. حضرت امام شافعی رحمت الله علیه یک وجب گفتند، لیکن حضرت امام مالک، امام احمد حنبل میانه را گرفتند. یعنی همون حالتی که آدم چخیل خودش در بالای همون پایه ها خوب حس میکرد، همون خیل گذاشته نماز خواند، نمازش درست است گفتند. این است طرز پای گذاشتن از روی گویم که همون مسئله فقهی که من در کتاب ها تماشا کردم. خب در وقت سجده دست ها را برداشته و بالا می پرتاید. مثلا در حدیثی که علقمه از عبدالله ابن مسعود روایت کردن که دلیل حضرت امام ابو حنیفه هم همین است که این حدیث ترمذی در حدیث حسن گفتند. این بود که حضرت عبدالله وقتی که گفت آیا برای شما من نماز پیغمبر خدا را نشان دهم؟ شاید عبدالله را همت میشناسین. عبدالله ابن مسعود یکی از صحابه های جلیل القدر حبیب خدا بودند، یکی از کسانی بودند که حبیب خدا اللهم فقیه فی الدین گفت. خدایا همین عبدالله را فقیه در دین بگردان. و این حضرت عبدالله سالهای دراز از تا حتی پایان خلافت حضرت عثمان در شهر کوفه درس میداد، که در اینجا گوییم که یکی از پایگاه ارتش اسلامی در دوره‌های حضرت عمر بود. کوفه 4000 صحابه میگه در اینجا وجود داشت که از اینها 70 نفرش جنگاوران بدر بود که اونا خیلی گوییم که امتیازهای بلند داشتند. و عبدالله در اونجا گوییم که درس میداد، لیکن رفع یدین نمیکرد. حضرت امام مالک هم در مدینه که درس میگفت و رفع یدین نمیکرد. و عبدالله ابن مسعود گفت آیا برای شما من نماز حبیب خدا را تعلیم دهم؟ و خیست نماز خوان، دستی که برداشت میگوید یکم بار برای تحریمه بس داد برداشت، در دیگر باقی نماز دست برداری نکرد. این حدیث حسن میگوید در ترمذی. لیکن حدیث های در باب رفع یدین وجود دارد و پیروان مذهب امام ابو حنیفه ان همین دلیل را برای خود اختیار کردند. بغیر این چند دلیل دیگر است. و همین گویم که برای خود یک اساس گذاشتن و این چنین نماز میخوانند. بگذار همچنان نماز خواندن گیرند. در وقت دعا آمین نمی کنند و میگویند که پیغمبر هیچ وقت با همراه اصحاب یک دعا دعا کرده بود. در روایت طبرانی یک روایت میارند در این باب که حتی ابن ماجه هم، سنن ابن ماجه هم در خانه دارم دیروز دیدم، در همونجا هم یک روایت میارد که حبیب خدا دستهاش می برداشت، دعا میکرد و دستهاش در رویش میمالید. و یک روایت میارد از یکی لشکرکش های که وقتی که میگوید برای جنگ کردن میگوید به یک منطقه رفتن و در بین همون جنگاورها گفت من از پیغمبر خدا شنیدم که اگر یک کس دعا کند و باقی مانده ها آمین گوید البته همه وقت فتح و ظفر نصیب او می شود. و میگوید دست برداشت و همگیش آمین میگفتند که خدایا ما را از جمله شهیدان بگردان، از جمله غالبان بگردان. همین زمان بود میگوید که اندک بد همون سرلشکر روم آمده در زیر پرده همین لشکرکش میگوید داخل شد. خیلی بعضی روایت ها میارن،
لیکن همه اینها را صاحب فقه السنه سید سابق میگوید که هر یک حدیثی که در باب مالیدن روی آمده است از راههای زیاد آمدن کلش ضعیف است. لیکن فقه السنه سید سابق میگوید وقتی که اگر روایت ها از حدیث های ضعیف زیاد شد حکم حدیث حسن میگیرد. یعنی شما میتونید در فقه السنه تماشا کنید و همین رفع یدین صاحب فقه السنه سید سابق حتی سنت نگفتن، گفتن مستحب است. پس معلوم شده است که همین سید سابق هم در اطراف گذاشتن دست بالای ناف یا زیر ناف همون کتابش هم یادآور می شود که در دوره های رسول اکرم بعض شخصیت ها زیر ناف می گذاشتند، بعض شخصیت ها بالای ناف می گذاشتند، هر خیل می گذاشتند. پس معلوم شد که نماز هر خیل می خواندند. پس جنگ و جنجال برای چیست؟ باز میگویند که تراویح 8 رکعت است، مگر اینها درستند یا نه؟ آخران سوال بود. تراویح 8 رکعت بودن شد در کتاب ها میگوید که دلیل وجود ندارد که حبیب خدا 8 خواندن یا 20 خواندن. و حتی که در دوره های حضرت عمر ابی ابن کعب را امر کرد که امامتی کند و مردم از پس او اقتدا کنند و 20 رکعت نماز تراویح خواندند. 20 رکعت نماز تراویح را با امامتی ابی ابن کعب خواندند که این صاحبان مذهب همش تصدیق دارند. از آن جمله ابن تیمیه هم که یکی از عالم‌های مشهور هستند، وی هم در همین چیز تصدیق دارد که در دوره های حضرت عمر 20 رکعت نماز تراویح رواج بود. بعد از او دوره های حضرت عثمان هم 20 رکعت نماز تراویح خواندند. حضرت علی هم 20 رکعت نماز تراویح خواندند. و امروز در مکه و در مدینه هم 20 رکعت نماز تراویح است. فقط امام مالک با 36 رکعت رفتند. امام مالک گفتن 36 رکعت نماز تراویح است. دیگر باقی مانده صاحبای مذهب با 20 رکعت رفتند. و او یکی میگوید در کتاب ها که 8 رکعت در هفتگی هستند. این روایت حضرت عایشه است که حبیب خدا چی در رمضان چی در غیر رمضان از 11 رکعت نماز در شب نماز دیگر نداشت. لیکن 4 تا میخوان سلام میداد، 4 تا دیگر میخوان سلام میداد، 3 رکعت باز ویتری واجب میخوان. لیکن آنقدر نماز میخوان که تا صبح انا همین 11 رکعت نماز دوام میخورد. 11 رکعت نماز تا نماز صبح میخواند. برای همین است که بعضی‌ها سوال میدن که بعد صبح خواب کردن درست است، سنت پیغمبر است؟ بله سنت پیغمبر است، اگر مثل پیغمبر تا روز اگر تو شب زنده‌داری کرده باشی. وای شب زنده‌داری میکرد از قسم صبح تا نماز فرض قائم شدنش یک کمی خواب میکرد، بعد از اون می آمد فرض جماعت